من حرف شما رو سر چشمم میذارم. حالا وصلت منصور و محبوب نشد، یه فکر دیگه ای برمیداریم. بنده هنوز سر حرفم هستم. محبوبه آخرین دختر من نیست. خجسته هنوز توی منزله. اگر حسام هم هنوز روی حرفش هست، الخیر فیما وقع. عمده مطلب وصلت عموزاده هاست و مودت و دوستی ما بین ما دو برادر. و البته رضایت شما. آقا قربونتون برم، به شرطی که حسام الملکم میل داشته باشم به این وصلت. آخه میل حسام الملک میل منه، همونطور که میل بصیرالملک میل منه. مبارک و خجسته و منصور باشه وصلت خجسته و منصور. برق اومد. وضعیت سفید شد. این همه رادیو رو کشوندم به خودم تا این پایین انقدر سرگرم صحبت شدیم یادمون رفت روشنش کنیم. عمه دستتو بده من بریم بالا. عمه کشور بزرگ خاندان بود. از همه چی مهمتر براش اسم و رسم خانواده بود. برای ما 3 خواهر که تخمینه‌ای بود برای خودش. زبون خیلی تندی داشت. اینقدر مادر ما رو چزونده بود سر این که چرا پسر نمی‌زاد. هیچ کس هم حق نداشت ازش ایراد بگیره یا بهش نقد بزنه و باش مخالفت کنه. بعدها فهمیدیم که قلب مهربونی داره و اون زخم زبوناش هم رو تعصبیه که نسبت به خانواده داره. هرچی دلم خواست نه اون شد، هرچی خدا خواست همون شد. نازنین خانم خوب حواستو جمع کن. برای مراسم محبوب جان و پسر عطاالدوله چیزی کم و کسر نباشه. کوتاهی نکنین. نمیخوام فردا روز قصوری ببینن، علمش کنن زیر سینه بزنن. خاطر جمع باشین آقاجی خانم. راهو باید به راه دارش بسپاریم. خانما بیش از من و شما حواسش هست. عطاالدوله هم آدمی نیستش که حرف این اونو نقل مجالس کنه. عطاالدوله آدم جلبیه. فکر نکن با 2 بار نشست و برخاست باهاش شدی رفیق گرماب و گلستانش. 2 چشم داری، 2 چشم دیگه هم قرض بگیر، حواست باشه ازش پس نیفتی. من حاجت به بد داره. پشتش آقا مامانم نیست. شب بخیر. آقا این چه وعده‌ای بود دادی داخل؟ چه وعده‌ای؟ خجسته و منصور.
ندیدی خواهرم چه برزخ بود؟ اینم اگر نمیگفتم که باید حسب دستورش خواستگاری پسر عطاالدوله رو پس میخوندم. پس میخوندی خب، ولی حرفی نمیزدید. شما که بیخبر نیستین. خواهرم نازبانو چند سالی که حرف خجسته و حمیدو مکرر میکنه. حالا مگه خطبه عقد خوندن نازنین خانم؟ آخرش هم راه دل شما رو بریم. قصه نخورید. من برادرمو بهتر از هر کسی میشناسم. 100 سالم چیزی از من نمیخواد. حتی اگه حتم بدونه که خجسته پسرشو خوشبخت میکنه. ولو اینکه حکم همه کشور باشه. همین که تا حالا هیچ صحبتی از محبوبه و منصور نکرده یعنی اینکه به هیچ وصلتی از جانب ما راضی نمیشه. یک یار یار به از 100 برادر ناسازگار. محبوب پدر سوخته هم شده یوسف 100 خریدار. فیروز! فیروز! درشکر مهیا کن. آقا قربونتون برم، نمیمونین خونه؟ قراری دارم نباید دیر برسم. مبادا از حرف خواهر منم کمتر شده باشی. خواهرم اگر حرفی میزنه از روی محبت وکیله. اخلاقشو که میشناسید، زبونش گزنده است اما دل رحیمی داره. بله، ماشاءالله از افعی زبون به ارث بردم. شما به مهربونیتون ببخشید. آدم هر چقدر که نخواد بازم کدورت به دل میگیره. انگار سقشونو با کلوفگویی برداشتن. آباجی بزرگ بنده است. باید از یک گوش بشنوید، از گوش دیگه رد کنید. چشم. به دل نگیر نازنین خانم. مرحمت عالی زیاد. خیر پیش. دایه خانم. جانم خانم جان، بفرمایید جان. باید بریم بازار، بازم پارچه بخریم. فلفور بفرست پی نوزهد که بیاد اینجا. بروی چشم. گل به سرداری نشور. برو منزل نازبانو، بگو خیاط سرخونه‌شو بفرسته اینجا. خیاط خواهرتو واسه چی؟ مگه عمه خانم هنوز خانمو نفرستادن؟ منزل انیس راش دور و درازه. تا بخواد بیاد معطل میشی. راستی به نازبانو بگو خودشو حمید جانم تشریف بیارن امارت. حمید خانم تشریف بیارن؟ ای ماشاءالله تو باشه خانم جان. خوب با دست پس میزنید، با پا پیش میکشید. بی خبر که نبودی. خودتو زدی به اون راه؟ بی خبریم والا. چه خبر داریم ما؟ اما بی خبری خوش خبری. مادرم برای اینکه حرف عمه کشور به کرسی نشینه هر کاری میکرد که تدارک وصلت خجسته و پسرخالم حمید زودتر مهیا بشه. غافل از اینکه خجسته دلبسته جای دیگه ایه. طاووس جونم خانم جان، حنا خیز کن بر من. حنا الان چه بی موقع به صرافت افتادین خانم جان. خیر باشه انشالله. تو کاری به خیر و شرش نداشته باش، فقط زود درست کن بیار اتاقم، کم باشه، به قاعده 2 تا کفته است. عیب نداره، زیادم باشه میدم دده به مال کفاش. ترک داره به چه گندگی، اندازه هندونه قاچ خورده. دلتون به هم نخوره وا، بس کفاش نشسته به خدا تفک زده، عین کفای شطور پر پقره. دیگه حالم بر میخوره هندونه بخورم. خدا ورد داره طاووس، بجم دیگه. برد در رفتم. وقت تنگ بود. مادرم بعد به سرعت تدارک مجلس خواستگاری رو میدید. دوخت و دوز لباس و تهیه شیرینی و وسایل پذیرایی. چقدر مقدمات داشته. خب آره، مثل حالا نبود که همه چیز ساده و پیش پا افتاده برگزار شه. 7 شب و 7 روز سور و سات بود و عروسی و بزن و بکوب.
حالا نمیشد خود خیاطو میفرستادیم پارچه میدید میآورد از توش پسند کنیم؟ حالا که به ما رسید رسید. چطور برای تو بیایم بازار پارچه پسند کنیم؟ مال ما رو خیاط پسند کنه؟ شما دختر رستم و دختر افراسیاب؟ اونم شما اجبار کردی. من که به دلم نبود آبا جون نصحت کنی. خوبه ناز کردنم حدی داره. هرچی نگاه کردم رحیمو نمیدیدم. مغازه نجاری هم تعطیل بود. دل تو دلم نبود که چرا این موقع روز نجاری تعطیله. اصلا نمیدونستم چرا باید نگرانش باشم. اختیارم دیگه دست خودم. خوبه مادر، مقبوله؟ آره شما هرچی بپوشین بهتون میاد. ماشاءالله مثل قالی پرنو میمونی چشم نزده باشم. از بس حسن خدا داده داری. محبوب راست میگه هر چی تنگ کنیم برازنده و به قاعده است. البته خیالمو چند قواره بیشتر بگیریم که دست و بالمون بسته نباشه. هر کدوم بهتر بود برداریم. این مجلس نه مثل هر مجلس دیگه است. این مجلس با همه مجلس‌ها توفیر داره. آقا از این یه قواره برای من ببر. ای به چشم، شما هم بفرمایید. پسر از این ببر برای خانم. بله چشم. آبیه، خری رابیه. کار دست اینا؟ بله. وای دوباره دیدمش. قلبم از تو سینه داشت کنده میشد. هر چقدر جلوتر می اومد نگاهش تو وجودم بیشتر رخنه میکرد. چی به سر من اومده بود که لحظه ای نمیتونستم چشم ازش بردارم. محبوب کجا سیر میکنی؟ تا حرف خواستگار شد رفتی تو هپروت؟ چی آباجی؟ کی رفته تو هپرو؟ خلاباس. نه عبدالبولینا رفته، قزمقالینا رفته. محبوب میگم از این طلایی‌ها بگیریم حاشیه بندازیم سراستین لباس خانوما رو. آره بگیری. میگم آباجی تا شما پارچه پسند میکنین من برم هلو گلاب بگیرم برای باقلوا. وا یه انبارک هلو گلاب بریم تو مطبخ. دوم از این خوبیت نداره تو بری از این چیزا بگیری. ممکن کلفتا هستن خودشون میرن میگیرن. از بابت ترتازگی و بوبرنگش میگم. ولی که تا اینجا اومدیم برم بگیرم. نیت کردم همه کاراشو خودم بکنم. نیت چی کردی؟ یه همچون خواستگارات از این حرفا نفر از ذهنه. سوارت میشم پیاده نمیشن. مگه نشنیدی؟ میگن دختر بخنده صدا نداره، عروس بخنده دارم و دیرم. اگه نیت کردی برو نصحت بیا. از این کله قاضی ها یه چارک ببری من ببرم. ای به چشم. محبوب کو؟ از بس ذوق خواستگارش هپروتش کرده رفته هلو گلاب و باقلوای مجلس رو خودش بخره. خیال کار مطبخ داره خانم. همه کارا رو خودم کرده باشه. عجایبه. این روشو نشون نداده بود. خب از شما حیا میکنه. میگم انگار دعای پسر عطادوله رو ملا ابراهیم جهود واسه محبوب آورده.
در خدمتیم همشیره بانو. هلو گلاب داری؟ مگه شدنیه که عطاری هل و گلاب نداشته باشه؟ چند سیر هل میخواد؟ اونقدری نمیخوام. اگه بگی واسه چی میخوای خدمتت میگم چقدر ببری. نمیدونم، دلتون نخواد میخوام باقلوا درست کنم. او باقلوا، نوش جان. چقدر باقلوا؟ یعنی چی چقدر باقلوا؟ باقلوا دیگه. نکرده کار نبر به کار. مثل اینکه تا حالا باقلوا نپختی آباجی. چند نفر قرار از این باقلوا نوش جان کنن؟ 10-15 نفر. 15 نفر. چشم. آقای رحیم تو باغ نیستی؟ کجا داری سیر میکنی ها؟ همینجا. یه چند تا در پنجره سفارش کردم، برو قوارش من بگیر بیا. خب چشم سلام میرم. این چی؟ مال کیه؟ این برای یه مشتری گذریه، دارم تمامش میکنم تحویلش بدم. شما هم از این هنرها بلدین و به ما نمیگفتی نه؟ درس پس میگیم استاد. برو ایسا برو داداش با تو دکون باشه باشه یه جان تو دکون برو باش چقدر کار قشنگه. همشیره بانو هل گلاب که خواسته بودی. چه خبرت بوده که بی خبر اومدی گنجلی؟ جسارت دارم. اگه شما و حسام الملک مرحمت کنید این کت خداگری از گردن حقیر بیفته. چه حرفیه گنجلی؟ حرف زیاده آقا، حرف زیاده. میشنوم. ما بعد وصلت شما با دختر بنده حرف زیاد افتاد تو پشت سرم. شدم سقز دهان مردم. انگشتامای خواسته هم شدن. وصلت من و سویه شما چه دخلی به هر کس و ناکسی داره؟ شما که تازه نشدی کت خدای چند پارچه آبادی ما. حکما تو این همه مدت خودت نتونستی تو دل مردم جا پیدا کنی. خودت شل نشستی که داری پس میفتی. حتما یه کاری کردی که همه با نیش و کنایه شماجینت میکنن. آدم بوی زیر بغل خودشو که نمیشنفه. کت خدایی یه مشت آدم گرسنه قحطی زده. تحفه ای نیست که آدم به خاطرش تهمت و افترا بشنوه. گر دست ما تهیست ولی چشم ما پره. معاف هم بفرمایید. این یه قلم و خط بگیر. اصرارم نکن، فایده ای نداره. حسام خان بو ببره گمان میکنه من دسیسه کردم که تو از کت خدایی ور بیفتی. کدورت بیشتر میشه. همچون چیزی میخوای؟ سرونه تلگرافی که زدین زمینای میلیون دره رو نشون بدم به اصلان خان. خبر بردم برای اخویتون. ایشون هم غضبم کرد. گمونم بو برده که شما دختر من رو سیغه کردی. بالاخره آتش زیر خاکستر یه جایی خودشو نشون میده. انصاف نیست به خداوندی خدا. میخوای سیغه‌شو پس بخونی بیام دنبالش تا در دهن این مردم نامسلمون رو ببندی؟ در دروازه رو میشه بست، در دهن مردم رو نمیشه بست. سلام خانم. سلام. خوش تشریف آوردید. سلام خانم. سلام خاله زاده. سلام از باس محبوب خانم. را گم کردین. خوش اومدین. اختیار دارید، اینجا خونه امید ماست. چرا اینجا نشستین؟ بفرمایین تو. بفهمید سیب. نوشه جان. مجلس زنونه است.
آتیش گرفته تیش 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 گرفته این دل چه آتیش گرفته تیش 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 گرفته این دل چه آتیش گرفته تیش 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 گرفته این دل چه آتیش گرفته. سلام خاله جان. سلام به روی ماهت. ماشاءالله، هزار ماشاءالله. نه یه دفعه که 1000 دفعه مبارکت باشه خاله جان. مبارک صاحبش. هنوز که خبر و اخباری نیست خاله جان. وا کجا موندی مادر؟ چرا هنوز چیزی نشده بساط عروسی رو انداختین خانم جان؟ دیگه بیان خواستگاری چی کار؟ وا حال تو نمیخواد بشی علی بونگی؟ مگه بعد تو خونه بساط رقص و شادی باشه؟ به قول خودتون میبری و میدوزی مگه تو پینه دوزی؟ حال به قول خودم اون چیزایی که تو شنیدی ما با چشامون دیدی مادر. برو چادرتو بذار صندوق خونه واسه مشاوره وقت زیاده. چی شده دوباره؟ باز محبوب ناز کرده؟ نوسد جان خجسته کجا موند؟ نمیاد؟ چشممون به جمالش روشن بشه؟ میاد آباجی خانم میاد. برسون به خجسته یه آبخونکی چای چیزی ببره برای حمید جان. چشم. کارکردار مادربانوی ما رو میبینی؟ هنوز نه به باره نه به داره، اسمش خاله گلوزاره. هیچ کس به هیچ کس نگفته بله بره اینا دارن داریا دنبک عروسی چاق میکنن. چقدر رو ترش میکنید شده خاله ایرادگیر، حالا نگیر که بگیر. سر هر وصلتی همین بساطه. برای وصلت من و آقا نصیرم همین بود. نقل هر وصلتی همین آشه و همین کاسه. آخه آباجی وقتی هنوز مردیو ندیدی به چشم سر چرا باز بابت وصلتش گل بریزم به سر؟ اونم بدون اینکه من ببینم بپسندمش داره بر خر مراد سوار میشه. گوش و هوش بده ببین چی میگم. آقا نصیر واسط است، چون دوست و مشغله‌ای که شده با اصلان خان میشناستش. اصل ماجرای آقا جان ماست که تجارتی به پا کرده با همین جناب عطاالدوله. از سرونه همین اومد و رفتی پیدا شد و مال اموالشون زیر دندون همه. پس یه ادایی داره که اسرات و ضرر زیانش برای همه باشه. التفاتشون ما این معطلیه. پس من به یه طریق اسباب معامله شدم. گوشت قربونی هم دیگه. زبون به دهن بگیر. دایه که حواسش به داری و دنبک باشه من میشم پیغام رس خانوما. گفتن یا به خونکی دیشلمه زحمت بکشی برای حمید خان. نمیتونم ببرم چون که حنا بستم. وای من چه موقع حنا بستم به توی ها گیر واگیر. مگه کلفت نوکره این خونه رو آل برده که من دیشلمه برای مهمون باشم؟ حنا بستی چه بهونه‌ای دست بگیری خجسته خانم؟ دستام تو پوست گردوه نمیتونم. وقتی به زبون آدمیزاد ملتفت نمیشن اینطوری باید حالیشون کنم که خاله‌زاده پسند من نیست. حقا که خشته یه قالبین تو اون محبوبه. یکی طبق ادا در بیاره، اون یکی قپون ناز برداره. برای حرمت نگهداری خالم که شده برو یه احوالی بپرس دلخول نشد. به کی قسم بخورم که من ناز نمی کنم؟ چرا آباجی من؟ چرا سرگرونی میکنی؟ بی خبر و گز نکرده میبری و میدوزی و تن من میکنی. اینه هو خانوما رخت و خیاطو پرن کرده تا من و خواهرزادش همکلو میشه. چرا ملتفت نمیشید که من و حمید خان توی جوال برو نیستیم؟ به هم نمیخوریم. چه حرفا میزنی خجسته؟ دروغ میگم؟ یه کرور خیاط تو این شهره. از باید خیاط خاله بشه لباس دوز ما. مگه انیس خانم چش بود؟ خودشون هم که پشت سرش ریسه شدن اینجا. سرشونو میگیرن اینجا، دومشونو میگیرن اینجا. یه جور ترخ و تور شده انگار نه انگار وقتی بچه تر بودی یه پاد اینجا بود یه پاد خونه خاله خانوم. خب همین. اگه قرار بود مهر حمید خان به دل من بیفته همون موقع میافتاد. مادر خیال میکنه اگه من همکلون بشم با خواهرزادش مهرش به دلم میشینه و رضا میشم. ولی اگه آسمون بره زمین، زمین بره آسمون، دلم به دل خاله‌زاده بند نمیشه. حالی میشه چی میگی؟
خانوما چشش ترسیده. حالا که قرار نیست محبوبه با منصور خان وصلت کنه، حرف من و منصور بیاد وسط. ولی خانوما 100 سال اگه بذاره. البته که همچی دور از چش آقا جانم نبوده و نیست. همه این حرف و حدیثا به کنار. حمید خان جوون بدی نیست، صاف ساده و بی‌غشه. اینا به جای اینکه تجلیل کار محبوبه رو داشته باشن افتادن به جون من. من 1001 کار نکرده دارم. زبان فرانسه، پیانو. جان منیژت قسم کمکم کن من برم بیرون. چشم حمید خان و خاله به من نیفته. من چه بخوام چه نخوام، پدر طفلیم که عمرش به این دنیا باقی نبود. اسمت خانومم مادر همین طفله. عزت و احترامش به من واجبه. نشنوم آزرده خاطرش کنی، تقصیری به گردنش نیست. عنایت بفرمایید رای منزل بشم تا فردا برم ارباب حسام خانو ببینم. رخصت. هرچی التفات کرده بودیم بر اون طفل بیگناه گذاشتم تو این باغچه خدمت خود شما. باشه پیش شما، چه به کار من میاد؟ چه به کار من میاد؟ کاش گذاشته بودین سر زامی مردم. محلکن شاید اون طفل معصوم زنده می بود. الان تو بغل شما بود. آخ که شدم مثل نختا به سر کلاف گوم کرده. نشنوم از این حرفا بزنی اسمت خانم. بیشتر به قلب من میزنی. تو که نوشم نیی نیشم چرایی، نمک پاش دل ریشم چرایی. نه من نوش تو هم نی که نیشت. خدا بنشاند آن کس را که میخواهی بپیشد. رخصت. من میخوام تو پیشم باشی. من نتونستم یه بچه زنده برای شما به دنیا بیارم. اگر فکر کنی تعلق خاطر من به شما فقط به خاطر بچه بوده، خیلی بی‌انصافیه. این پیشکش ناقابل رو از من قبول کنید، بابت تمام زجر و اسرتی که کشیدی. فیروز. بله آقا. کت خدا رو برسون. سر چشم آقا. آقا عرض واجبی دارم. با مهریه اسمت خانم که سفردیم به من که موقع رفتن تقدیم کنم، چو کنیم آقا؟ دیگه حاجتی نیست. شرط مردونگی نیست این زن با این حالش تنها و غریب رها کنم، اونم توی این شهر چند دروازه با این همه لات و چاق و کش و البات. چرا خودم یکم بار کار و کردارم رو به دوش نکشم؟ ترازوی قیامت که سنگ کم نداره. چه عرض کنم آقا؟ هرچی طلا میدونید. رخصت آقا. این پارچه آبی قشنگتر نیست؟ این اگه 2 نوار قیتونی به این ور اون ورش اضافه بشه از اونم قشنگتر میشه.
تو چی میگی مادر؟ کدومش قشنگتره محبوب؟ دایی خانم که فرمودن شما هرچی تن کنین به تنتون میشینه. به تن شما میشینه عروس خانوما. بفرما بیا اینجا وایسا تا لباس شما رم اندازه بزنم، قربون قد و بالای شما برم من. بفرما. دست شما تلاست، ولی پیش از این انیس خانم لباس من دوخته. ایوا خانوما، مگه من گور به گور شده بودم که رفتید پی انیس خانم؟ دشمنت گور به گور. چه این حرفا چی میزنین بتول خانم؟ خدا نکنه دست من سنگینه، دست انیس سبک. چه فرمایشی که میکنین؟ ماشاءالله از هر انگشت شما یه هنر میباره. انیس خانم بیکار بود، شما گرفتار. دیگه زحمت لباس محبوبو دادیم به انیس خانم. ماشاءالله. کجاسته؟ خیال اومدن نداره؟ فرستادمش دوا بگیره برای منیژه. یادم رفته بود بیارم. خب به من فرمون میدادید نصرت خانم جان. تو میرفتی منیژه گردن کی باشه؟ یه امروز که منزل شما این با بچم حمید، خب یکی دیگه میرفت پی دوا که خجسته هم نره دنبال نخود سیاه. نخود سیاه کدومه خاله خانم؟ حالا ببینین اگه با دوا بر نگشت، خب خجسته تو این چیزا وارده. مگه بچم مریض نیست سبزه؟ چرا من خودم دیشب بهش حب دادم. حب دادی نه؟ میبینم یه حالیه این بچه. بابا حال اصلا چرا اینقدر کام کلامتون رو تلخ میکنین تو این روز عزیز؟ حرف حدیث همش بابا شادی کنیم. دیشب پریشب خونه فاتی لای کردیم. وایسا. گرون شده خانوم. فقط اون ترک رو. آی به چرخ. تا باش این مشتری های دولت من. زبون عمو در آورد. سفارش دادم به یه نقاش فرنگی از روی فوتوگراف این نقاشی رو قلمی کنه. لابد تا همه خاندان پیش چشمتون باشن. احسن دختر جان. البته که هنوز تموم نشده، خیلی کار داره. به گمون شما شدنی است که همه خاندان توی قاب جمع شن؟ اجالتاً که نشده. این دوتا برادر سر میراث و ماترک پدری بدجور با هم سر لج افتادن. از اون طرف افتخار الملوک سرنه پسردار نشدن مادرت اینقدر بهش نیش و کنایه زده که پاک از چشمش افتاده. الانم که نازنین میخواد محبوبه با غریبه وصلت کنه به جای عموزادش. یکی نیست بهش بگه ترسم نرسی به کعبه ای اعرابی که این ره که تو میروی به ترکستان است. ای وای، ای کاش بصیر یه پسر داشت با عموزادش مرجان وصلتی سر میگرفت. انگار فقط من موندم و منصور خان. ای به قربان منصور جان که به دل همه جا داره. از روزی که پا به عرصه گذاشت مایه افتخار خاندان بود. مجمع المحسنات بصیر و حسابه. بله همینطوره. امروز به امارتتون اومدم، با ابوی گرامی گپ و گفتی داشتیم. خبر داری؟ خبر دارم اومدید، ولی خبر ندارم چی فرمودید. پس به چه حاجت منزل من اومدی دختر جان؟ چه حاجتی بالاتر از دیدار همه کشور؟ دلم هواتونو کرده بود. تو ناغافل اومدی، بی پرده پوشی، لب به مطلبت رو بگو. خالم و پسر خالم منزل ما بودن بابت دوختن لباس خانم جانم. به دلم نبود اونجا بمونم. عجب. پس نازنین خانم لشکرکشی کرده. میبینی چقدر سخت همه همخونا رو توی قاب جا داد؟
حکمنطارم فرستاده مزه دهن منو بفهمه. نه به جان خودم، اصلا روح خانوما هم خبر نداره که من اومدم اینجا. حرف دلتو خوندم دختر جان. دل ناگرون نباش. به من اعتماد کن. محاله بخوام کاری رو انجام بدم نشه و نتونم. کارو به کاردون باید سپرد. من که ملتفت معنی کلام شما نشدم. این مهر شما نیست همه جان؟ ببینم. این همه پیش گشتم. اینجا بود؟ پیدا شدن این گم شده لابد که خوشیومه. حکماً همینطوره. همین که به دست تو پیدا شده یعنی خوشیومه. رخصت بدین ببینم چه خبره. چه خبره؟ در دروازه چرا بسته است؟ باز کن اربا مرداد بریم. خدنگ کی بودی تو؟ خدنگ بابات. باز کن اربا مرداد بریم. برو پیکارت. باز کن بریم پیکارمون دیگه. یارو چقدر خر تشریف داره. خیال کردی همه ما بیکاریم اینجا جمع شدی؟ خب خبر مرگت بزنین خورد کنین باز کنین برین همتون دیگه. آره دیگه بابا باز کن دره دیگه. ای بابا هر کی این در رو باز کنه نصف دخل امروزمو بدم بهش. بابا من انجام میدم. من انجام میدم. بایمو دخلت چقدری هست؟ هیچی بابا. منصور خان از قرار معلوم دروازه بسته است. غیر انتظار چاره ای نداریم. رو کنار خودم پیاده شم ببینیم چی کنم. بیا این آبو بگیر بزن به سر رو شکم حالش جا بیاد. آقا خدا بزرگی کمت نکنه. آقا اسیر شدیم از صبح خروسکن. همه آب و آذوقمون ته کشیده. نمیدونم چه مرگشونه که دروازه رو بستن. بفرمایید نوش جان کنید.
خدا خیرت بده، خیر از جوونیت ببینه. عرض سلام و مرام. کی حکم به بستن دروازه داده؟ حکم هر کی. دخلش به تو چیه؟ بس داشتم از این جنابان تقاضا کنم دروازه رو باز کنن تا این مردم بیشتر از این زیر تیغ آفتاب نمونن. 7 روز هفته زیر ظل آفتابیم، جیک کم نمیزنیم. نصف روزم سهم شما. بله من که میمونم زیر آفتاب، اما اینجا یه زنیه که حامله است، دمزاست. خدا رو خوش نمیاد بیشتر از این به اسرت بیفته. حالا چه پیش آمد کرده که دروازه رو بستیم؟ پیجوی حبس گریخته ایم. 5 روزه که روزی 1 ساعت باز میکنیم. 5 روزه نتونستین از حبس گریخته رو دستگیر کنید. این مردم بدبخت چرا باید به خاطر بی‌عرضگی و بی‌جرمی شما زیر این آفتاب معطل بمونن؟ دوم از این، چطور فرنگی‌ها رو رد میکنید برن؟ فقط مردم خودمون رو میذارید زیر آفتاب بمونن؟ نکنه خودتی اون حبس گریخته؟ زبون درازی میکنی؟ همین فلحال کتکول بسته گسیل میشی به حبس. دروازه رو باز میکنید که من گسیل به حبس بشم، اما باز نمیکنید که این مردم بگذرن و برن پی کار زندگیشون؟ مأموریم و معذور، از بالا دستوره، از ما اطاعت از دستور بی قصور. خط بیار بذارم رد چی. خط رو روی کاغذ پول بیارم چطور؟ قبول میکنی؟ ببین خود تنها رو میتونم رد کنم، اما مابقی بعد واسطن تا نامه بیاد. پس که اینطور دست خط تو به بالادستیت مینویسم، اما الان درشکه منو بارش پیش شما گرو باشه. زن پا به ما اینجاست، ناخوشه، بلایی سرش بیاد خط میارم از همین دروازه آویزونت کنن. خود دانی. آنطور که پری چهره که دوش از بر ما رفت، آیا چه خطا دید که از راه خطا رفت؟ تا رفت مرا از نظران چشم جهان بین، که از واقف ما نیست که از دیده چه ها رفت. دور از رخ تو دم به دم از گوشه چشمم، سیلاب سرش کامد و توفان بلا رفت. از پای فتادیم چو آمد غم هجران، در درد بمردیم چو از دست دوا رفت. آنطور که پری چهره که دوش از بر ما رفت، آیا چه خطا دید که از راه خطا رفت؟ تا رفت مرا از نظران چشم جهان بین، که از واقف ما نیست که از دیده چه ها رفت. آنطور که پری چهره که دوش از بر ما رفت، آیا چه خطا دید که از راه خطا رفت؟ تا رفت مرا از نظران چشم جهان بین، که از واقف ما نیست که از دیده چه ها رفت. برشم نرفت از گذر
آتش دل دوش آن دود که از سوز جگر بر سر ما رفت دل گفت به سالش به دعا باز توان یافت عمریست که عمرم همه در کار دعا رفت آنطور که پری چهره که دوش از بر ما رفت آیا چه خطا دید که از راه خطا رفت تا رفت مرا از نظران چشم جهان بین که از واقف ما نیست که از دید چه ها رفت